تا حالا شده دلتون بخواد همین فردا بار و بندیلتون رو ببندید و به یک کشور دیگه برید بدون اینکه تو سفارت‌ها واسه ویزا آواره بشید؟ بله، پاسپورت ایرانی هنوزم کارایی داره. الان ایرانی ها میتونن بدون نیاز به ویزا وارد 21 کشور بشن. به علاوه برای 24 کشور دیگه ویزای فرودگاهی میدن و به 30 تای دیگه هم با ویزای الکترونیکی میشه رفت. یعنی فقط با یک فرم آنلاین. ولی توی این ویدیو قراره فقط درباره 10 کشور جذاب، ارزون و خوشگذرون برای سفر بدون ویزا حرف بزنیم که میتونه جایگزین خیلی خوبی برای تایلند باشه، مخصوصا برای جوانای ایرانی که دنبال تفریح و خوشگذرونی هستن. انتهای ویدیو یه لیست از این کشورها رو از کمترین هزینه و مدت اقامت بدون ویزا در اون توی یک جدول آوردم که میتونید با هم مقایسش کنید. کشور اول ارمنستان. سفر به یک کشور خوش اخلاق، خلوت و دم دست. اگه دلتون یک سفر خارجی کوتاه بدون ویزا میخواد، ارمنستان درست دم دره. همسایه شمالی ایران. خیلی راحت میتونید با ماشین یا اتوبوس برید اونجا یا با یک پرواز ارزون خیلی سریع به ایروان پایتختش برسید. ایرانی ها بدون ویزا میتونن تا 90 روز اونجا بمونن و همین باعث شده خیلی ها یهویی تصمیم رفتن بگیرن و فرداش اونجا باشن. ایروان یک شهر جمع و جور با خیابون‌های آروم، کافه‌های دنج، مردم مهمون نواز و غذاهایی هست که هم آشنا هستن هم متفاوت. مخصوصاً اگه دنبال یه جای ارزون با حال و هوای اروپای شرقی باشید ولی نخواید خودتون رو وسط شلوغی استانبول یا خرج سنگین دبی بندازید. ارمنستان میتونه یک نسخه کوچیک و خلوت از اون شهرها باشه. کوهستان و طبیعتش هم برای عاشقان پیاده روی و طبیعت عالیه. هزینه سفر 5 تا 7 روزه به ارمنستان با توجه به نوع سفر که هوایی یا زمینی باشه بین 250 تا 400 دلار هست. زمینی برید کلی ارزون تر در میاد. اقامتگاهاش هم از 10 تا 50 دلار هست. غذاها هم نسبتاً ارزونن، مخصوصاً غذاهای محلی. گرجستان، یک کشور باحال که میشه تا 1 سال توش بمونید. گرجستان یکی از معدود کشورهای دنیاست که به ایرانی‌ها اجازه میده تا 1 سال کامل بدون ویزا بمونن. یعنی اگه خیلی ازش خوشتون بیاد میتونید اونجا خونه بگیرید و یه مدت زندگی کنید. تفلیس، پایتخت گرجستان، ترکیبی از معماری قدیمی، محله‌های رنگی، چشمه‌های آب گرم و شب‌های پر از نور و موزیکه. اگه اهل ساحل و تفریحات تابستونی هستید، باتومی شهر ساحلیش گزینه خوبیه. یه جورایی حس ترکیب استانبول و انزلی رو داره. آزادتر با کافه‌های کنار دریا و پارتی‌های ساحلی. مهمتر از همه خرج سفر به گرجستان خیلی هم گرون نیست. با حدود 400 تا 500 دلار میتونید یک سفر 5 تا 7 روزه خیلی عالی و بی دغدغه بهش داشته باشید. ترکیه، مقصد همیشگی ولی همیشه جذاب. درسته که ترکیه یک مقصد تکراریه ولی انصافاً همیشه حرفی برای گفتن داره. از بازارهای رنگارنگ استانبول و مسجدهای قدیمی گرفته تا آنتالیا با اون سواحل لاکچری و هتل‌های آلین کلاسی. ترکیه میتونه دقیقاً همون تجربه‌ای رو بهتون بده که خیلی ها توی تایلند دنبالش هستن. با پاسپورت ایرانی میتونید تا 90 روز بدون ویزا توی ترکیه بمونید و قیمت پرواز و هتل هنوز هم توی محدوده معقوله. اگه دنبال تفریحات شبانه اید، ترکیه کاملا آماده است. اگه اهل خریدید، بازارهای محلی و مراکز خریدش وسوسه انگیزه. حتی اگه آخر هفته بخواید برید یه گوشه دریا و لم بدید، آلانیا و بدروم میتونن یه جای عالی باشن. هزینه سفر 5 تا 7 روزه حدوداً 400 تا 600 دلاره و خورد و خوراک و خرید
هنوز هم به دلار خیلی بهتر از اروپاست. استانبول معمولاً گرونتره ولی شهرهایی مثل وان خیلی ارزونتر در میاد. همین الان این ویدیو رو لایک کنید و 7 کشور بعدی رو از دست ندید و تا انتهای ویدیو همراه هم باشید. مالزی، مدرن، متفاوت و راحت برای ایرانی ها. مالزی یک کشور مسلمانه ولی از اون مسلمان‌های پیشرفته. کوالالامپور که پایتختشه پر از برج‌های شیشه‌ای، بازار شبانه، غذاهای عجیب و مراکز خریدیه که ته نداره. ایرانی‌ها بدون ویزا میتونن تا 14 روز اونجا بمونن و اگه بخواید بیشتر بمونید باید ویزا بگیرید. غذاهای مالزی ترکیبی از چینی، هندی و مالاییه که یعنی همیشه یک چیز عجیب واسه امتحان کردن دارید. هزینه سفر 5 تا 7 روزه به مالزی حدود 800 تا 1000 دلاره. تاجیکستان، کشوری که با آغوش باز منتظر ایرانی هاست. تاجیکستان یکی از اون مقاصد خاصه که خیلی ها هنوز کشفش نکردن. اما اگه بدونید فقط با پاسپورت ایرانی میشه تا 30 روز بدون ویزا در اونجا بمونید، شاید همین الان وسایلتون رو جمع کنید و برید. تاجیک ها به خاطر زبان فارسی و ریشه های فرهنگی مشترک رابطه نزدیکی با ایرانی ها دارن. حتی یه چیز جالبتر اینه که توریست های ایرانی روز اول ورود به صورت نمادین مهمان رئیس جمهور محسوب میشن و همین باعث شده کلی تخفیف و امتیاز ویژه برای ایرانی ها در نظر بگیرن. از خورد و خوراک گرفته تا هتل و حمل و نقل. حتی برای ایرانی ها بعضی وقتها تا نصف کاهش پیدا میکنه. هزینه سفر یک هفته‌ای به تاجیکستان حدود 400 تا 600 دلار در میاد که نسبت به تجربه‌ای که بهتون میده واقعا میارزه. ونزوئلا یک کشور خاصه، نه فقط چون ایرانی ها میتونن بدون ویزا تا 90 روز اونجا بمونن، بلکه چون طبیعتش با هیچ جای دیگه قابل مقایسه نیست. کافیه یه سرچ ساده بزنید آنجل فالز یا آبشار آنجل، بلندترین آبشار دنیا، و ببینید چه چیزهایی میتونه در انتظارتون باشه. ونزوئلا کشوری پر از جنگل‌های بارانی، سواحل بکر، کوه‌های اسرارآمیز و آدم‌هایی با فرهنگ متفاوته. ولی خب اینجا جای بی‌گدار به آب زدن نیست. همیشه توصیه میشه با تور به این کشور برید و برنامه‌ریزی شده سفر کنید. درست خرج سفر یکم بالاست، حدود 1500 دلار یا بیشتر، ولی اگه دنبال یک سفر متفاوت و پرماجرا هستید که واقعا از تایلند متمایز باشه، ونزوئلا میتونه یکی از خاص‌ترین انتخاب‌ها باشه. کشور بعدی سریلانکا، ترکیب بکر طبیعت، فرهنگ و آرامش. اگه دلتون یه جای خاص با سواحل بکر، معابد قدیمی و طبیعتی سبز و پر از آرامش میخواد، سریلانکا انتخاب خوبیه. از جنگل و کوه گرفته تا سواحل آرام اقیانوس هند، این کشور یه سفر جمع و جور از هند و بالی با حال و هوای متفاوت تره. مردمش خیلی مهربونن و تجربه های فرهنگی زیادی رو میتونید داشته باشید. با پاسپورت ایرانی باید قبل از سفر ای ویزا بگیرید که حدود 50 دلاره. وقتی وارد کشور بشید خرج زیادی نداره، غذاها ارزونن و حمل و نقل عمومی ساده و قابل اعتماده و اقامتگاه با قیمت مناسب زیاد پیدا میکنید. هزینه حدودی که شامل پرواز، اقامت، غذا و گشت و گذاره حدود 600 تا 90 دلار در میاد. کشور بعدی بولیوی، مقصد خاص و عجیب در آمریکای جنوبی. بولیوی شاید تو لیست معمول سفر خیلی ها نباشه، ولی اگه دنبال یه جای خاص هستید این کشور حیرت انگیزه. از نمکزارهای سالار دی اویونی تا بازارهای جادویی لاپاز، اینجا جاییه که کمتر کسی رفته و دقیقاً به همین خاطر خاصه.
ایرانی ها بدون ویزا میتونن تا 30 روز وارد بولیوی بشن، ولی چون مسیرش طولانیه معمولا باید از طریق کشورهای دیگه واردش شد. اگه آدم ماجراجویی هستید این کشور باید توی لیستتون باشه. هزینه حدودی سفر بین 1800 تا 2500 دلاره. کشور بعدی کوبا. سفر به گذشته با حال و هوای رنگی و زنده. کوبا یک کشور خاصه که انگار زمان توش ایستاده. از ماشین‌های کلاسیک رنگارنگ و موزیک‌های کوبایی زنده توی خیابون‌ها تا مردم مهربونی که باهاتون گرم می‌گیرن. هاوانا پایتختش یک شهر با حال و هوای دهه 60 میلادیه که حس نوستالژیک و زندگی شاد داره. ایرانی‌ها برای ورود به کوبا نیاز به کارت توریستی دارند که به راحتی از طریق سفارت یا آژانس معتبر قابل تهیه هست. پروازها طولانی هستند ولی ارزشش رو دارن. هزینه حدودی سفر به کوبا برای 5 تا 7 روز حدود 1500 تا 2200 دلاره. کشور آخر عمان. شیک، تمیز، مهمون نواز و نزدیک. عمان یکی از کشورهای خلیج فارس با حال و هوایی کاملا متفاوته. خلاف تصور خیلی ها اینجا پر از کوه، دریا و دشت‌های بکره. مسقط پایتخت عمان شهری آروم، شیک و پر از معماری سنتی و مدرنه. مردم عمان خیلی به ایرانی ها احترام میذارن و حس غریبگی نمی کنید. ایرانی ها بدون ویزا تا 14 روز میتونن وارد عمان بشن. پروازهاش کوتاه و ارزونتر از دبی هست. اگه دنبال یک سفر لاکچری، خلوت و فرهنگی هستید، عمان میتونه حسابی سورپرایزتون کنه. هزینه حدودی سفر بین 500 تا 750 دلاره. حالا بین این 10 کشور ترجیح شما کدوم یکی است؟ حتما توی کامنت ها نظرتون رو بنویسید. توی ویدئوی قبلی از عجایب کشور پیشرفته آلمان براتون گفتم. حقایقی که حسابی شوکتون میکنه. از قانون پوشش آزاد تا جریمه شدن بابت جارو کشیدن خونه. توصیه میکنم حتما ببینیدش. کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید.